God, we look to you tonight. Above the singing, God, above the music, above the songs, let your name be lifted high, Jesus. Let your name be honored. We commit all that we are to you, God, and everything that we do, and we reach towards you, Jesus. پس چون از راه ایمان پارسا شمردیم میان ما و خدا به واسطه خداوندمان عیسی مسیح صلح برقرار شده است. ما توسط او و از راه ایمان به فیض دسترسی یافتیم که اکنون در آن استواریم و به امید سعیم شدن در جلال خدا شادی می‌کنیم. و تنها این بلکه در سختی‌ها نیز شادمانیم، زیرا می‌دانیم که سختی‌ها بردباری به بار می‌آورد و بردباری شخصیت را می‌سازد و شخصیت سبب امید می‌گردد و این امید به سرافکندگی ما نمی‌انجامد، زیرا محبت خدا توسط روح القدس که به ما بخشیده شده در دلهای ما ریخته شده است. بله، سلام عرض میکنم خدمت بچه‌های عزیز. امیدوارم که حالتون خوب باشید. واقعا دل من و سیامک و تیم خادمی برای تک به تکتون تنگ شده، ولی میگیم هر هفته خداوند شکرگزار هستیم که شرایط فراهم هستش و میتونیم از این دنیای مجازی با هم دیگه ارتباط برقرار کنیم و مهمتر از همه خداوندمون مسیح رو جلال بدیم. خب امروز برنامه‌های خوبی داریم و میتونیم با هم دیگه برنامه‌ها رو پیش ببریم، ولی قبل از هر چیز میخوایم دعا کنیم و همونطور که کلام خدا گفت خدا امید رو به ما داده، خدا مسیح رو به ما داده. موافقت با هم دیگه دعا بخونیم؟ خدای خداوند شکرگزار شما هستیم بابت اینکه لحظه به لحظه کنار ما هستی. خداوندم ما رو به حال خودمون رها نمیذاری. خداوندم شکرگزار شما هستیم که شما رو داریم. شما رفتید روی صلیب برای گناهان ما. خداوندم تو این روزگاری که الان پر از سختیه، پر از درده، پر از ناامیده، خداوندم ما مسیحا شما رو داریم ای خداوندم و میخوام که خانواده هامون رو به حضور شما بیاریم ای خداوندم و خود شما محافظ بخش اونا باشی ای خداوندم. شفاتون رو بریزید ای خداوندم. ای خداوندم امروز که خرد میخواد از کتاب استر برای ما بگه ای خداوندم دهان اونو ای خداوند تقدیس میکنیم و همینطور هانیه که میخواد برای ما ترجمه کنه ای خداوندم حکمت هرچی بیشتر، قدرت هرچی بیشتر و قدرت شما رو برای اون میطلبیم ای خداوند. خب قبل از هر چیز دعا رو خوندیم و میریم که پرستش رو داشته باشیم. پرستش خداوند همونطور که میدونیم پرستش یعنی این که خودمون رو کاملا به خدا بسپاریم، خودمون رو تو دستای خدا رها کنیم و پرستش مقدمی برای به حضور خدا رفتنه. اینو همیشه داشته باشید و فراموش نکنید. موافقید؟ میریم که با هم سورت پرستشی رو گوش بدیم. آمین.
شاه آسمون خدای روزنی برای قلب خسته پناه آخرین بی تو شفا نمیشه درد و دوا نمیشه دل با تو دنیا از تو جدا نمیشه پسر خدایی خدای زنده هستی تو راه و راستی هستی تو خالق ما هستی تو نور این جهان پناه بی کسانی برای دل شکسته امید آخری بی تو شفا نمیشه خواندار دوا نمیشه دلها تا دنیاست از تو جدا نمیشه عاشقم من خدای من توی تو عاشق من ناجی من توی تو. بله ما عاشق خداوندی هستیم که برامون بردباری به ارمغان میاره. وقتی با اون باشیم مطمئنا شاد خواهیم بود. وقتی که ایمان رو جایگزین ترس کنیم اونی که تمام مشکلات و سختی ها رو برطرف میکنه و وقتی که میری تو آزمایش وقتی با اون باشی وقتی با مسیح باشی از این آزمایش با موفقیت خارج میشی. میریم که با هم دیگه موعظه داشته باشیم. همونطور که میدونید درس 6 استر هست که توسط خرد داده میشه و توسط آنیه ترجمه میشه. میریم که ببینیم خدا برای ما امروز چه پیغامی داره. Good morning everyone. My name is Gert. سلام و صبح بخیر به همگی. اسم من خرته. This morning I want to speak to you about Esther, about her confidence of faith, about for a time like this. امروز میخوایم درس استر 6 رو با هم پیش ببریم که در مورد اعتماد به خدا در این شرایط سخت و بحرانیه. But first I will start with a short morning prayer. ولی من اول دعام رو با یکی از آیات کتاب مقدس شروع میکنم. That's a prayer for everyone that joins us online.
و این دعا برای همه کسانی که در این جلسه خداوند به طور آنلاین به ما پیوستن. And I will pray with a text coming from Ephesians 3 verse 16. دعا رو از افسوسیان 3:16 میخونیم Let's pray this for a short moment. که یه دعای کوتاهیه. We pray that God gives you, according to the riches of His glory, to be strengthened with the strength by His Spirit in your inner being. من از او میخواهم تا به سبب کرامت بی حد خود باطن شما را با روح خود نیرومند و توانا سازد. Amen. آمین. So we see in the Bible people who persist. ما این رو در کتاب مقدس میبینیم که افرادی هستند که بسیار پایدارند. We see people who are vigorously fighting in faith. ما میبینیم که مردم با جدیت توی ایمانشون میجنگن. But however, these heroes were never in their own power. No. با این حال این ایمانداران تنها با قدرت زمینی خودشون پیش نرفتن. God's Spirit has been there always for them. روح خدا هم برای اونها اونجا بوده. And He is the Spirit of inner strengthening, of inner power. و این دقیقاً اون قدرت درونیه. If you have a Bible, you can open it on Esther chapter 5. اگر کتاب مقدس کنارتون هست فصل 5 اون رو باز بکنین در داستان استر. We know Haman, the Persian general. همونطور که میدونیم هامان میخواست همه افراد یهودی رو مرد و زن، کودک و پیر رو He wanted to extinguish every Jewish man, woman, child in the entire Persian Empire. He wanted to kill them. همه رو توی کل امپراتوری فارس نابود بکنه. It's called genocide. Killing a whole people. بله اون میخواست دست به نسل کشی بزنه. And Haman wanted to convert this plan into legislation. هامان میخواست این طرح رو به یک قانون تبدیل بکنه. He wanted a law and for that he had to manipulate the king. برای همین هم مجبور بود که توی افکار شاه تأثیر بذاره. And that is what he did. و دقیقاً اون همین کار رو کرد. But then Mordecai came and he went to Esther and he said, there will be redemption, but you must choose to be advocate for these people. مردخای نزد استر میره و میگه رستگاری خواهد آمد. اما شما باید از این قشر دفاع کنید. And she did. و استر هم اونو انجام داد. Esther, Queen Esther, entered the throne room without being asked and she risked to be killed immediately. استر بدون اینکه از او سوال بشه یا از او درخواستی بشه وارد اتاق پادشاه میشه. But the king looked up. شاه نگاهش کرد. He saw her. و اونو دید. And his heart was filled with grace. و قلبش پر از فیض بود. He said, what do you want, Esther? I give you anything, all what you ask. و بهش گفت استر تو چه میخواهی؟ هر چیزی که بخواهی به تو میدم. But Esther didn't tell him. She kept him on a leash. و اما استر یه درخواست خیلی ویژه‌ای داشت. First, she invited the king and Haman to dinner in her house. اول از همه اون شاه و هامان رو به خونه‌اش به صرف شام دعوت میکنه. Then she said quietly and secretly, I have something to ask for the king. و خیلی مرموز و بی سر و صدا میگه من باید یک چیزی رو با شاه در میون بذارم. Come for a second time for dinner and bring Haman. به شاه میگه که اگر میشه به شام دوم با هامان به نزد من بیان. And then I tell you my wish. و در اونجاست که من به تو میگم من چی میخوام. Haman, of course, he loved it all. هامان قاعدتاً خیلی توی افکار خودش اینو دوست داشت. Yes, he said, I'm going to sit there with the king and the queen. آره من میرم با پادشاه و ملکه میشینم. We are just like friends. ما مثل دوستای واقعی هستیم. I am being put in the limelight. من توی کانون توجه قرار میگیرم. But what was real going on, this guy didn't realize what was going on. اما واقعا چه اتفاقی میفته؟ هامان این موضوع رو اصلا درک نکرده. Haman starts this day in a good mood. هامان با روحیه خوبی شروع میکنه. He has just been invited for a dinner, but his good mood doesn't last for long. اون تازگی به یه شام دیگه دعوت شده، اما این روحیه خوب او دوام چندانی نداره. Because when he comes outside, he passes Mordecai. چرا؟ چون که
وقتی از کنار مردخای رد میشه دقیقاً میشناسه که مردخای چه کسیه. And Haman is so aware of this man. I think he feels smart that day. و توی افکارش فکر میکنه که امروز مردخای به پای من میفته. Haman thought he had broken this man. و فکر میکنه که بالاخره میتونه مردخای رو شکست بده. But what will Mordecai do now? اما مردخای چی کار میکنه؟ Will it eventually drop? آیا واقعا تعظیم میشه؟ He تعظیم will- میکنه؟ He will always stood in front of Haman. Will he now plead on his knees for his life and that of his people? What will he do? اون همیشه همونجور که میدونیم در مقابل هامان ایستاده بود. آیا الان به خاطر زندگی خودش، به خاطر مردم خودش حاضره که روی زانیه‌های خودش بیفته و تعظیم بکنه؟ But no, Mordecai doesn't fall down. نه، مردخای تعظیم نمیکنه. He doesn't tremble. اون حتی روی پای خودش نمیسته. No trace of fear in him. هیچ اثری از ترس هم تو اون وجود He نداره. doesn't even stand up. اون حتی بلند نشده. He remains seated as the second most powerful man in Persia walks by. هامان اکنون به عنوان دومین فرد قدرتمند توی امپراتوری نشسته. Yes, that's what's in verse 9 of this chapter. Mordecai did not rise, he did not tremble. بله، آیه 9 در این فصل میگه که مردخای قیام نکرد و حتی تعظیمی هم نکرد. Can you picture it? How Haman walks by? میتونید تصور بکنین چجوری هامان قدم میزده؟ The second important man of the whole kingdom. نگاهی از سر غرور A look of proud smugness on his face. Look who I am. یا دقیقا نگاهی از روی غرور و شکوه که وای من چه شخص مهمی هستم. He walks through the large portal of the palace and all the officials kneel before him. اون از ورودی کاخ شروع به قدم زدن میکنه و بعد از اون همه مقامات در برابرش زانو میزنن. And today Haman thinks Mordecai's gland will also fall off his face. بله و امروز مردخای بر زانوهای خودش فرود میاد و خم میشه. I will make him beg for mercy and I will laugh at him. و هامان فکر میکنه که مردخای التماسش میکنه که به اون رحمتی بده. And then Haman glances. He beheld an unnerving face. و من به اون و بعد از اون من بهش میخندم. بعد هامان نگاش میکنه، هامان به مردخای نگاه میکنه. That Mordecai, he doesn't kneel. He's not even standing this time. و میبینه که مردخای حتی جلوی پای اون نایستاد. Mordecai is not showing respect. مردخای دیگه هیچ احترامی رو نشون نمیده. He keeps on sitting when Haman walks by. اون فقط اونجا نشسته وقتی که هامان داره قدم میزنه. Haman is appalled, is bewildered, and is upset. هامان وحشت زده و مبهوت و ناراحته. But there's certain power in Mordecai. اما در مردخای یک قدرت خاصی وجود داره. There is something in that man. Something that keeps him upright. What can it be? هیچ چیزی در اون مرد وجود داره. چیزی که اون رو به طور دائم و ثابت نگه میداره. یعنی چی میتونه باشه؟ I'm going to tell you what it is. من میخوام به شما بگم که اون چیه. It's the power of God's Spirit that works through Mordecai and strengthens him for inner being. این قدرت روح خداست که از طریق مردخای کار میکنه. این همون اعتماد به نفس و اعتماد به خداست. We know that God's Spirit worked in Mordecai. ما میدونیم که روح خدا در مردخای کار میکنه. We have seen him delivering an accurate prophecy. ما قبلا دیدیم که اون چگونه یه پیشگویی دقیق رو اومد و گفت. And dear people, true prophecy comes through the Spirit of God. و بله عزیزانم، پیشگویی واقعی از طریق روح خدا حاصل میشه. So we can know the power of God's Spirit works in Mordecai's works. بنابراین میتونیم بفهمیم که قدرت روح خدا در مردخای کار میکنه. This is what strengthened him to the inner man. و این همون چیزیه که ما از اون به عنوان قدرت درونی یاد میکنیم. Because this is often our problem. چون که این مشکل اغلب ما هم هست. Your inner man fails before the battle is lost. And then you give up. You don't hold on to the end. قدرت درونی شما قبل از اینکه شکست بخورید از بین میره
و بعد تسلیم میشید و دیگه پا پیش نمیذارید و میترسید. But hear me today. As the Spirit of God is within you, you are not alone. اما امروز به حرف من گوش بدین. به عنوان روح خدا در درون شما تنها نیستید. تسلیم نشید. Do not give up. Do never give up. تسلیم نشید. ننشینید. ناامید نشید. Don't sit down disappointed. Do not despair. هیچ وقت ننشینید و ناامید نشید. Because you don't have to be in your own strength. You can stand in the power of God's Holy Spirit. برای اینکه اصلا لازم نیست که به قدرت خودتون اکتفا کنید. شما میتونید در قدرت روح القدس بایستید. And Mordecai stood in that power. همونجوری که مردخای روی اون ایستاد. And through the power of this inner man, this enemy, that Haman was baffled and confused. و به واسطه قدرت درونی این دشمن یعنی همون هامان دچار حیرت و سردرگمی میشه. He did not understand. که اصلا نمیفهمه چه اتفاقی افتاده. At home, he has his wife and his friends come to him. And verse 11 says, هامان به خونه خودش میره پیش همسرش و دوستانش و در اینجا آیه 11:5 رو میخونیم. Haman told him of the splendor of his wealth, of his many sons, and of all that the king had magnified with him. And now he exalted him above the princes and servants of the king. And Haman said further, neither has Queen Esther brought of anyone with the king to the feast that she had done to me. And also tomorrow I am invited to her with the king. But all this does not satisfy me as long as I see the Jew Mordecai sitting in the king's gate. Then his wife Sarah said to him, along with all his friends, let's make a gallows, 50 cubits high, and tell the king to hang Mordecai on it tomorrow. So go to the meal, happy with the king. This advice was good in the eyes of Haman, and he had the gallows made. هامان خودداری کرده، چیزی نگفت و به خانه رفت. سپس تمام دوستانش را به خانه خود دعوت کرده، در حضور ایشان و زن خود زرش به خودستایی پرداخت و ثروت بی حساب و پسران زیاد خود و از عزت و احترامی که پادشاه به او بخشیده و اینکه چگونه بالاترین مقام مملکتی را به او داده است تعریف کرد. سپس گفت از این گذشته ملکه استر نیز فقط مرا همراه پادشاه به ضیافت خصوصی دعوت کرد. فردا هم قرار است همراه پادشاه به ضیافت او بروم. اما وقتی در دربار این مردخای یهودی را می‌بینم همه اینها در نظرم بی‌ارزش می‌شود. دوستان و همسر هامان به او پیشنهاد کردند که چوبه داری به بلندی 25 متر درست کند و فردا صبح از پادشاه اجازه بگیرد و مردخای را روی آن به دار بیاویزد. سپس با خیال راحت همراه پادشاه به ضیافت برود. هامان این پیشنهاد را بسیار پسندید و دستور داد چوبه دار را آماده کند. So that's how Haman goes home that day. And he makes a list of everything he has. His wealth, his children, his favor with the king, his high position in the realm. و این گونه بود که هامان اون روز به خونه رفت و هر چیزی که توی اختیارش بود رو لیست کرد. ثروتش، فرزندانش، طرفداری پادشاه، مقام عالی او توی قلمرو. And then he says, this all means nothing to me. Because Mordecai the Jew does not show me respect. و بعد از اون گفت اینا همه برای من هیچ معنی نداره چون که مردخای یهودی هیچ احترامی به من نشون نمیده. And then Haman follows bad advice. He has a high gallows built. و بعد از اون هامان توصیه های بدی که بهش میشه رو دنبال میکنه و یک دار بلند میسازه. He already wants to kill Mordecai before he is killing all the other Jews. اون اول از همه میخواست مردخای و قبل از تمام یهودیان بکشه. Even more, he wants to make an example of him. و میخواست از اون یه سمبل برای همگان بسازه. And this is not a good plan. It will lead to the damage of Haman. اما این برنامه خوبی نبود چون که منجر به هلاکت و بدبختی هامان میشد. And so you just see it again. You see how foolish people can act when they are hurt in their pride. و بعد از اون شما میبینین که افراد ناآگاه و احمق چگونه میتونن رفتار بکنن وقتی که به غرور خودشون آسیب میرسونن. Haman doesn't think Mordecai is important or nice or good.
هامان فکر نمیکنه که مردخای ممکنه مهم باشه یا آدم خوبی باشه. However, Haman cannot continue without Mordecai's approval. Is this sensible? No. Typical? Well, yes. با این حال هامان نمیتونست بدون تایید مردخای ادامه بده. آیا به نظرتون این معقول بود؟ شاید. ولی از نظر هامان بله بود. So don't let pride become your life guide. نذارید که غرور راهنمای زندگی شما بشه. If a desire or approval affects your whole view, you are going down a dangerous path. اگه تمایل به تایید توی دیدگاه شما تاثیر بذاره، پس بدونین که در حال طی کردن یه مسیر خیلی خطرناکین. This guy Haman has so much, and yet he chooses to focus on the one thing he doesn't have. امثال این هامان ها خیلی زیاد هستن. با این حال اون تصمیم میگیره تا روی چیزی که نداره تمرکز بکنه. He's in the bog. Yet he stares blindly at a pit. اون در تنگنا قرار گرفته. با این حال او کورکورانه تصمیمی میگیره. Be careful not to question your need for approval. It can make you do something silly or dishonorable. مراقب باشید که نیاز شما برای تایید شما رو زیر سوال نبره. این میتونه شما رو به انجام کاری احمقانه وادار بکنه. Well, how does this story continue? We read in Esther chapter 6 from verse 1. ما داستانمون رو در فصل 6 از That آیه night 1 the ادامه king's sleep had fallen. He said to bring the memorial book, the Chronicles, and they were read in the presence of the king. آن شب پادشاه خوابش نبرد. پس فرمود کتاب تاریخ پادشاهان را بیاورند و وقایع سلطنت او را برایش بخوانند. So it's night, we have seen it, Mordecai's fate is sealed. پس نیمه شب پادشاه خوابش نمیبره و ناخودآگاه یاد مردخای میفته. Haman has already the gallows built. و هامان از قبل اون دار رو براش آماده کرده. And tomorrow morning he will go to the king and then he brings the death sentence to the king. The king simply just has to put a stamp on it. فردا صبح اون میره پیش پادشاه، حکم اعدام مردخای رو میبره و پادشاه هم به سادگی یه مهر تایید روی اون میزنه. So is this Mordecai's last day on earth? Is it all over? آیا شب گذشته این مردخای که ناامیده؟ Was Mordecai's fate in vain? Who the hell can intervene for him now? آیا همه چیز برای اون تموم شده؟ آیا ایمان مردخای بیهوده بوده؟ چه کسی میتونه الان برای اون مداخله کنه؟ Well, the king cannot sleep. خب، شاه نمیتونه بخوابه. And they read an excerpt from the empire's memorial book for him. And then, through a huge coincidence, they read verse 2. آنها یک گزیده یا از تاریخ امپراتوری برای شاه میخونن و اینجاست که یک تصادف و یک اتفاقی رخ میده. I will read it for you. It was found therein that Mordecai had told of Bigthana and Teres, two courtiers of the king, from the circle of the doorkeepers, that they wanted to lay hands on King Ahasuerus. Then the king said, "What honors have been to Mordecai?" And the king's courtiers said, who served him, said, "Nothing is granted to him." Then the king said, "What honors have been given to Mordecai?" And they said, Nothing is granted to him. در آن کتاب گزارشی را به این مضمون یافت که بغتان و تارش که دو نفر از خواجه سرایان پادشاه بودند و جلوی در کاخ سلطنتی نگهبانی می‌دادند قصد کشتن پادشاه را داشتند. ولی مردخای از سوء قصد آنها آگاه شد و پادشاه خبر داد. پادشاه پرسید در ازای این خدمت چه پاداشی به مردخای داده شد. خدمتگزاران پادشاه گفتند پاداشی به او داده نشد. I will tell you, God is able to bend circumstances and to help and to promote those who trust Him. Despite what man proposes, our God disposes. من به شما میگم که خدا میتونه شرایط رو برای کمک به کسانی که به اون اعتماد دارن تغییر بده. علیرغم تمام افکار بد انسانی، خداوند محافظ بخش ماست. Maybe Mordecai did not even know about this disaster. مردخای حتی ممکنه از این فاجعه هیچ آگاهی نداشته باشه. But he has already discovered by faith and declared that salvation will come.
اما اون قبلا با ایمانی که داشت اعلام کرده بود که رستگاری حتما خواهد آمد. Despite the planned genocide and despite all bad expectations. با وجود نسل‌کشی برنامه‌ریزی شده، با وجود همه اون انتظارات بد. At this point I want to say, don't lose hope for Mordecai, for the Lord is his God. در این مرحله میخوام بهتون بگم که امید مردخای که به خدا داشت، امیدی بود که خداوند در درون اون قرار داده بود. Being consumed with worry will never solve your problem. با نگرانی مشکلات شما هیچ وقت برطرف نمیشه. Do what you can do in wisdom and in faith, but leave the results to God. اونچوری که میدونین با خرد و ایمان انجام بدین، ولی اون نتیجه پایانی رو به خدا واگذار کنین. Are you facing an anxious situation? Trust the Lord. آیا اضطراب دارین؟ اون اضطراب رو به خدا بدین. Are you struggling with your health? Give it to God. آیا برای سلامتی خودتون دست و پنجه نرم می‌کنین؟ به خدا اعتماد کنین. Is there a broken relationship in your life? Don't let it go off your Savior. آیا رابطه شکست خورده توی زندگی شما وجود داره؟ ناجی خود رو فراموش نکنید. Are you struggling financially? Don't give up. آیا شما از نظر مالی دچار مشکل شدین؟ تسلیم نشین. Are you struggling with bad neighbors or malicious colleagues or someone who acts like a bully in your life? Do not lose hope. آیا همسایگان بد یا یک همکار بد یا یک شخصی که میخواد حقتون رو ازتون بگیره در زندگیتون وجود داره؟ امیدتون رو از دست ندید. And then it's morning. و صبح روز بعد فرا رسید. Early, Haman is already there. و هامان اولین نفر حاضر در اونجا بود. He has already finished his words, but the king doesn't let him speak. He had had a sleepless night, and he is ahead of Haman with his own questions. اون قبلا تمام سخنانی که میخواست به پادشاه بده رو آماده کرده بود، ولی پادشاه شب قبل بدخواب شده بود و خودش با سوال خودش از هامان یه قدم جلوتره. We read Esther 6, verse 4 to 11. ما از فصل 6 استر آیات 4 الی 11 میخونیم. Then the king said, "Who is in the court?" Now Haman had entered and the outer court of the king's house to tell the king that Mordecai would be hung on the gallows that he had erected for him. And the king courtiers said to him, "Behold, Haman is standing in the court." Then the king said, "Let him come." When Haman had come in, the king said to him, "What must be done for the man who pleases the king?" Then Haman thought to himself, "Who does it please the king to do more honor than to me?" Therefore Haman said to the king, "To the man who the king pleases to pay homage to, bring the royal robe that the king is used to wear himself, and the horse on which the king is used to ride himself, and leave a royal diadem on his head, and on the one that must be put the robe and the horse into the hand of the one of the princes of the king, the nobles. And the one should clothe him whom pleases the king, and clothe him and make him ride on that horse in the square of the city, and cry out for him, 'Thus is done with the man whom pleases the king to prove.'" Then the king said to Haman, "Hurry! Take the robe and the horse, as you have said, and do this to the Jew Mordecai, who is sitting in the king's gate. Do not drop a word of everything you have said." Then Haman took the robe and the horse, clothed Mordecai with the robe, and caused him to ride across the city square, and exclaimed before him, "Thus is done to the man whom it pleases the king to pay tribute to." پادشاه گفت آیا کسی از درباریان در کاخ هست؟ اتفاقا هامان تازه وارد کاخ شده بود تا از پادشاه اجازه بگیرد که مردخای را دار بزند. از خدمتگزاران جواب دادم بله، هامان اینجاست. پادشاه دستور داد بگویید بیاید. وقتی هامان آمد، پادشاه به او گفت شخصی هست که مایلم به او عزت ببخشم. به نظر تو برای او چه باید کرد؟ هامان با خود فکر کرد غیر از من چه کسی مورد عزت و احترام پادشاه است؟ پس جواب داد برای چنین شخصی باید ردای پادشاه و اسب سلطنتی او را که با زیورآلات تزیین شده بیاورند. آنگاه یکی از امیران عالی رتبه پادشاه آن ردا را به او بپوشاند و او را بر اسب پادشاه سوار کند و در شهر بگرداند و جار بزند به شخص مورد عزت پادشاه این چنین پاداش داده می شود.
پادشاه به هامان فرمود ردا و اسب را هر چه زودتر آماده کن و هر چه گفتی با تمام جزئیاتش برای مردخای یهودی که در دربار خدمت می‌کند انجام بده. پس هامان ردای پادشاه را به مردخای پوشانید و او را بر اسب مخصوص پادشاه سوار کرد و در شهر گرداند و جار زد به شخص مورد عزت پادشاه این چنین پاداش داده می شود. So God turns the story around and Haman's day is ruined. پس خدا تمام نقشه هاش رو میکنه و نقشه های هامان به هم میریزه. He wanted to ensure that Mordecai was killed, and now he must ensure that Mordecai is honored. اون اول میخواست اطمینان حاصل کنه که مردخای کشته بشه، اما الان باید اطمینان حاصل میکرد که مردخای مورد احترام قرار بگیره. I mean, the king didn't even give him the first word. منظورم اینه که پادشاه حتی مهلت حرف زدن رو به اون نداد. Haman comes to the king to talk about Mordecai, but the king is one ahead of him. هامان اومده بود که در مورد مردخای با پادشاه صحبت کنه، اما پادشاه یه قدم از او جلوتر بود. He also wants to talk about Mordecai to Haman, اونم میخواست با هامان در مورد مردخای صحبت کنه. but it's the other way around. ولی دقیقاً این قضیه برعکس شد. Poor Haman. هامان بیچاره. What a different expectation he had for this day. انتظاری متفاوت برای اون در این روز. But instead of crowing over his opponent, this important monarch, was back and forth on the square of the city. به جای اینکه حریف خودش رو سرنگون بکنه، حالا مجبور بود که حریفش رو توی میدان شهر روی اسب قدم زنان جلو ببره. He leads a horse. او اسب رو هدایت میکنه. And who is sitting on that horse? و چه کسی روی اون اسب قرار داره؟ Dressed in a royal robe, که با یه لباس سلطنتی in which Haman thought that he would wear it. که خود هامان مجبور بود تنش بکنه. Who is now publicly honored rather than publicly executed? الان توی عموم در ملأ عام Mordecai! مورد فخر قرار میگیره. بله، مردخای. And it was Haman's own idea. How stupid could he be? و این ایده خود هامان بود. The honor he planned for himself goes to Mordecai. افتخاری که برای خودش برنامه‌ریزی کرده بود الان به مردخای داد. And let's not forget one thing. The employees in the courtyard of the palace knew everything about this plan. و بذارین یه چیزی هم فراموش نکنیم. توی حیات کاخ همه خدمتگزاران این جریان رو میدونستن. مشکلی که بین هامان و مردخای بود. Everyone is aware of this conflict between Haman and Mordecai. همه میدونستن که قبلا چه مشکلاتی میون هامان و مردخای رد و بدل شده بود. So remember how Mordecai's employees satirized him. به یاد بیارین که چگونه خدمتگزاران مردخای رو مسخرهش میکردن. How they questioned him, how they bothered him. چگونه ازش سوال میکردن، چجوری اذیتش میکردن. And how they ended up getting in trouble. و چجوری اون رو به دردسر انداختن. And all because he didn't want to kneel before Haman. و همه اینها به دلیل اون بود که نمیخواست جلوی هامان زانو بزنه. And now Haman is being utterly humiliated. و الان این هامان بود که کاملا تحقیر شده بود. And Mordecai's colleagues watch in amazement. And a bit of fear comes to them. و تمام خدمتگزاران با تعجب تماشا میکردن. ولی یکم ترس هم داشتن. There is fear of this determined man, Mordecai. How does he do it? ترس از این مرد مصمم که مردخای چجوری اینو انجام داده. Mordecai has something we cannot understand. اتفاقی که ما نمیتونیم درکش بکنیم. Haman leads the horse up and down. هامان اسب را به جلو و عقب هدایت میکرد. And he has to exclaim, here is an honorable man, he is a great man, he is a good man. در حالی که راه میرفت باید فریاد میکشید اینجا یک مرد محترم است، در اینجا یک مرد بسیار بزرگ است، مردی بسیار نیکو. And every now and then you can almost see Haman choking in his own anger. And yes, he must continue. و همتون میتونید تصور بکنید که هامان توی اون وضعیت چقدر خشمناک بوده که مجبور بوده این کار انجام بده. The key word in this passage is the word honor. یک کلمه کلیدی توی این داستان هست به اسم افتخار. We can read it no less than 6 times. که میتونیم بیشتر از 6 بار این رو توی داستان ببینیم.
Question is Mordecai now becoming the man of honor? سوال اینه که آیا مردخای حالا تبدیل به مردی با شکوه شده؟ No, not that. This humble man has always been honorable. نه، این مرد همیشه فروتن بوده، همیشه آبرومند بوده. The only thing is happening that he's now getting recognition of it. چیزی که الان تغییر کرده اینه که همه الان این رو به رسمیت میشناسن. Haman, on the other hand, has long received public honor. و از طرف دیگه هامان مدت هاست که افتخار عمومی رو نصیب خودش کرده. But he's only proud. He's not an honorable man. اما بسیار مغروره و اصلا مرد محترمی نیست. And therefore will soon be destroyed. در نتیجه اون به زودی نابود میشه. Mordecai was a man of honor before she paraded him around. مردخای قبل از این هم در میان قومش بسیار فروتن و متواضع بود. Have you ever felt robbed of your honor because someone else didn't respect you? آیا تا به حال به خاطر اینکه شخصی به شما احترام نذاشته فکر کردین که ممکنه شکوهتون از دست بره؟ Have you ever feel deprived of your honor because someone offended you or abused you? آیا تا به حال احساس پوچی بهتون دست داده از اینکه یه نفر ازتون سوء استفاده کرده باشه؟ Remember, your honor does not depend on what other people do. It depends on what you do. به یاد داشته باشین که افتخار شما به اون چیزی که دیگران انجام میدن بستگی نداره. تنها بستگی به کار شما داره. If someone treated you badly, his action says something about him and not about you. اگه کسی با شما بد رفتار میکنه مطمئن بشین اون درباره خودش چیزی میگه نه در مورد شما. Don't let your emotions lie to you. If you strive to act honestly, then you are on the right track, whether people honor you and whether they don't honor you. اجازه ندید که احساسات شما به شما دروغ بگن. اگه میخواین صادقانه عمل بکنین، پس در مسیر صحیحی قرار دارین. چه مردم به شما احترام بذارن چه نذارن. So, concluding. نتیجه گیری. In the thoughts of God, Mordecai has hope and a future. با وجود خداوند مردخای امید و آینده دارد. And God will make the Persian Empire tremble through his humble servant, because God is God and he is in control. و خداوند این امپراتوری پارس رو از این فرزند فروتن خودش لبریز میکنه چون خدا بزرگه و اون کنترل تمام امور رو توی دستش داره. Even in difficult times, even in times of crisis, despite all problems, حتی توی فصول دشوار، حتی توی مواقع بحران، با وجود تمام مشکلات. also now in Corona times, همینطور توی فصلی که کرونا داشتیم. wherever you are today, call unto the Lord. Put yourself at his disposal. امروز هر کجا که هستید خداوند را صدا کنید. خود رو در اختیار خدا قرار بدید. Be willing to be a servant, because who knows if God has not brought you right where you are for a time like this. و بخواین از ته دلتون بخواین که فرزند و خادم خدا باشید. چون چه کسی میدونه که آیا این برنامه خدا نبوده که شما رو به حق به این جایی که الان هستین، تو این شرایطی که الان هستین رسونده. Amen. آمین.
همونطور که میدونیم خدای ما خدای محبته و بابت همه نعمت‌هایی که به ما داده، برکاتی که به ما داده ازش شکرگزار هستیم و همینجا برکات هرچی بیشتر خداوند، فیض خداوند رو میطلبیم و تمام مشکلاتمون و سختیامون رو به حضور تخت پادشاهیش میبریم و بهش میگیم ما فقط میخوایم اون مسئولیت هایی که شما به ما سپردین اونا رو برداریم، چون تمام نیازهای زمینیمون رو پای صلیب شما آوردیم. پس با ایمان بطلبید و همیشه دعا کنید. در نام عیسی مسیح ناصری شما رو به خدای بزرگ میسپارم. امیدوارم که هفته خوب و هفته‌های پر از برکت و شادی داشته باشید. دوستتون داریم. خداحافظ.